أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذکر خیر حضرت علی رضی الله عنه جاری بود و آن امروز و تا چند خطبه آینده ادامه خواهد داشت انشاءالله. در هنگام غزوه احد وقتی ابن کمه حضرت مصعب بن عمیر را شهید کرد، وی گمان کرد که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را شهید کرده است. پس او به سوی قریش بازگشت و گفت من محمد صلی الله علیه و آله و سلم را کشتم. پس از شهادت حضرت مصعب بن عمیر، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرچم اسلامی را به حضرت علی دادند و بعد از آن وی و بقیه مسلمانان جنگیدند. در روایتی وارد شده است که در هنگام غزوه احد پرچم دار مشرکان طلحه بن ابو طلحه حضرت علی را به صدای بلند به مبارزه طلبید. حضرت علی به سمت او شتافته و آنچنان حمله شدیدی به او کرد که وی روی زمین افتاد و شروع به تپیدن و به خود پچیدن کرد. حضرت علی پرچمداران مشرک را یکی پس از دیگری از دم تیغ گذراندن. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با دیدن جمعی از کفار حضرت علی را دستور دادند که به آنها حمله کنند و وی با کشتن عمرو بن عبدالله جمعی آنها را پراکنده ساخت. پس از آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او دستور حمله به دسته دیگر کفار دادند و حضرت علی شعبه بن مالک را کشت. آنگاه حضرت جبرائیل گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، قطعا این مرد در خور همدردی و تشویق است. یعنی درباره حضرت علی فرمودند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بله، علی از من است و من از علی. جبرائیل گفت و من از جفتتانم. حضرت علی تعریف میکنند که در غزوه احد هنگامی که مردم از کنار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دور شدند، من شروع به بررسی کردن جنازه های شهدا کردم و در میانشان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نیافتم و آنگاه گفتم به خدا قسم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آدمی نبودند که فرار کنند و در بین شهدا هم ایشان را پیدا نکردم. پس خدا از دست ما عصبانی شده است و پیامبر خود را به سوی خود بلند کرده است. پس الان برای من خیر در همین امر است که بجنگم تا اینکه کشته شوم. پس از آن من نیام شمشیرم را شکستم و به کفار حمله نمودم و آنها پراکنده شدند و دیدم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در میانشان هستند.
این آن داستان عشق و وفاست که از زمان طفولیت شروع شده است و در هر زمان جلوه خود را نشان داده است. زخم‌هایی که در غزوه احد به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید در ارتباط با آن روایاتی است که حضرت سهل بن سعد درباره زخم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدند. گفت از من میپرسی؟ به خدا قسم خوب یادم است که چه کسی زخم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را میشست. یعنی این منظره جلوی چشمم است که چه کسی آب میریخت و روی زخم دارو میزد. حضرت سهل گفت دختر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت فاطمه زخم را میشست و حضرت علی از سپر خود آب میریخت. وقتی حضرت فاطمه دید که آب بیشتر باعث می شود که خون بریزد، وی تیکه‌ای از حصیر را برداشت و آن را سوزاند و خاکش را به آن زخم مالید و با آن خون به بند آمد و در آن روز دندان جلوی آن حضرت هم شکسته شده بود و صورت آن حضرت زخمی شده بود و کلاه جنگی آن حضرت بر سر آن حضرت شکسته بود. از حضرت سعید بن مسیب روایت نقل شده است که حضرت علی در غزوه احد 16 زخم برداشته بود. حضرت مسلم موعود با بیان این مضمون که زیر مشکلات و مصائب گنج‌های مخفی نهاده‌اند فرمود حضرت علی پس از بازگشت از غزوه احد به حضرت فاطمه شمشیر خود را داد و گفت آن را بشور که امروز بسیار کار کرده است. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این سخن حضرت علی را شنیدند و فرمودند علی فقط شمشیر تو زیاد کار نکرده است، بلکه بسیاری از برادران دیگرند هم هستند که شمشیرهایشان جورهای خود را نشان دادند و حضرت نام 6-7 صحابی را بردند و فرمودند شمشیرهایشان از شمشیر تو کم نبودند و پس اینان با تحمل این مشکلات و مصائب سرانجام پیروز و موفق شدند. غزوه خندق در ماه شوال 5 هجری رخ داد. در آن موقع لشکر کفار مدینه را محاصره کرده بودند و سرداران قبایلشان با هم این تصمیم گرفتند که با هم حمله کنند و برای این کار به دنبال این بر آمدند که از خندق جایی تنگ و باریک را پیدا کنند که بتواند از آنجا آنها سوارکاران خود را به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و اصحاب برسانند. اما هیچ این چنین جایی را پیدا نکردند و گفتند این خندق چنان تدبیری است که در عرب هیچ کسی نیندیشه بود و به آنها گفتند که به همراه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله یک مرد فارسی است که این مشورت را به حضرت داده است. آنها گفتند واقع نقشه باید متعلق به او باشد. پس آنها مکانی تنگ و باریک را پیدا کردند که مسلمانان از آن غافل بودند. پس از آنجا اکرمه بن ابو جهل، نافل بن عبدالله، زرار بن خطاب و حبیر بن ابو وهب و عمرو بن عبد دود از آنجا خندق را عبور کردند و عمرو بن عبد بود برای مبارزه طلبیدن شروع به خواندن این بیت کرد. یعنی از بس که به این جماعت به صدای بلند برای مبارزه طلبیدم که زمانم خسته شده است، در پاسخ به آن حضرت علی این بیات را خواندند. عجله نکنید.
که آن کسی به صدایتان پاسخ می دهد آمده است و این مرد ضعف و ناچاری را هرگز از خود نشان نمی دهد و در میدان اراده محکم و بصیرت کامل و ثبات قدمی و پافشاری وسیله نجات هر کسی است که پیروز می شود. من قطعا مطمئنم که بر شما زنان نوحه کنندگان را جمع می کنم و چنان زخمی بزرگ به شما می زنم که ذکرش در جنگ ها باقی خواهد ماند. هنگامی که حضرت علی بن ابو طالب گفت یا رسول الله صلی الله علیه وسلم من برای مبارزه با او می روم، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به او شمشیر خود را دادن و بر سرش عمامه بستن و دعا خواندن: پروردگارا در مقابل عمر بن عبدالودود او را کمک کن. حضرت علی برای مبارزه با او به سمتش رفت و هر دو به همدیگر نزدیک شدن و در میان شان غباری از خاک بلند شد و حضرت علی او را از پا در آورد و به صدای بلند تکبیر یعنی الله اکبر گفت. آنگاه متوجه شدیم که حضرت علی وی را کشته است و آنگاه همراهانش پا به فرار گذاشتند و به سبب اسبهای خود توانستند جان خود را سالم به در ببرند. حضرت میرزا بشیر احمد با شرح و تفصیل سے بیشتر این رخ داد این گونه نوشته‌اند که عمر شمشیرزن معروفی بود و به سبب شجاعت خود به تنهایی برابر به سپاه 1000 نفر تلکی می شد و چون وی در هنگام غزوه بدر ناکام و نامراد برگشته بود لذا سینه‌اش علیه مسلمانان پر از احساسات کینه و انتقام بود. وی به محض ورود در میدان جنگ بسیار در لحن مغرورانه و متکبرانه به مبارزه طلبید و گفت: آیا کسی است که بتواند در مقابل من به مبارزه بیاید؟ بعضی از اصحاب از مبارزه با او اعراض داشتند ولی حضرت علی با اجازه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مقابل او رفت و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شمشیر خود را به او عطا کردند و برایش دعا کردند. حضرت علی به جلو رفت و خطاب به عمر گفت: شنیدم که تو قول داده ای که اگر فردی از قریش از تو درخواست دو چیز کند از آنها یکی را به طور حتمی پذیری؟ عمر گفت: آری همین طور است. حضرت علی گفت: پس من درخواست اول به شما این می کنم که اسلام بیاور و با ایمان به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارث انعامهای خداوند متعال باش. عمر گفت: اگر این امکان پذیر نیست. حضرت علی گفت: اگر این ممکن نیست پس بیا و برای جنگ با من آماده شو. بر آن عمر شروع به خندیدن کرد و گفت: فکر نمی کردم کسی می تواند به من این کلمات را بگوید. آنگاه وی از حضرت علی نام و نسبش جویا شد و وقتی حضرت علی برایش تعریف کرد گفت: برادر زاده تو هنوز بچه‌ای و من نمیخوام که خونت را بریزم. از بزرگان خود کسی را بفرست. بر آن حضرت علی گفت: تو نمیخواهی خون بریزی ولی من در ریختن خونت هیچ تأملی ندارم. آنگاه عمر در جوشش بیش از حد از اسب خود پایین پرید و پاهایش را پی کرد تا هیچ راهی برای بازگشت با اسب باقی نماند و سپس مانند شعله آتش دیوانه بار به سوی حضرت علی شتافت و چنان با قدرت به حضرت علی شمشیر زد که آن سپر حضرت علی را پاره کرده و به پیشانی حضرت علی خورد و کمی پیشانیش را زخمی کرد. اما در همان لحظه حضرت علی فریاد تکبیر سر داد و چنان ضربه محکمی به او زد که او سعی کرد از خود دفاع کند اما شمشیر حضرت علی کتف او را بریده و به پایین رسید و عمر در حال تپیدن روی زمین افتاد و جان داد. پس از قتل عمر بن ودود کفار در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیام فرستادند که آنها جنازه او را به قیمت 10,000 درهم می‌خرند. حضرت در پاسخ فرمودند: جنازش را ببرید، ما قیمت مردگان را نمیپذیریم. حضرت برا بن عازب رضی الله عنهما تعریف میکنند که هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیبیه پیمان صلح بستند حضرت علی متن آن صلح را نوشت و در آن نام آن حضرت را محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نوشت.
مشرکان گفتند محمد رسول الله ننویسید، چنانچه ما شما را رسول قبول داشتیم با شما نمی جنگیدیم. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت علی گفتند که آن را پاک کن. حضرت علی گفت من آن کسی نیستم که آن را پاک کنند. پس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با دست خود آن را پاک کردند و با آنها بر این نکته صلح کردند که ایشان و اصحابشان 3 روز در مکه میمانند و در این ایام آن سلاح‌های خود را در جلوبان نهاده و وارد مکه میشوند. مردم پرسیدند این جلوبان چیست؟ گفتند آن غلافی است که در آن شمشیر به همراه نیام نهاده می شود. این رخداد را حضرت مسلم موعود رضی الله عنه هم کمی مفصلتر تعریف کرده است. میگویند هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مجلس صلح حدیبیه حضور داشتند و کفار در حال مطرح کردن شروط خود برای برقرار این صلح بودند، دلهای اصحاب پر از آن آتشی بودند که به سبب ظلم و ستمهای کفار که 20 سال به آنها کردند در سینهشان شعله‌ور بود و نزدیک بود که شمشیرهایشان از غلاف بیرون بیایند و آنها می‌خواستند که فرصتی فراهم شود که انتقام اون ستم‌هایی گرفته شود که این کفار به ما کردند. اما حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سخنان این کفار را شنیدند و وقتی آنها این پیشنهاد دادند که بیایید با هم صلح کنیم، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بسیار خوب، صلح می‌کنیم. آنها گفتند برای صلح شرط اول این است که این سال نمیتوانید عمره بکنید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند باشد، امسال عمره نمی کنیم. باز آنها گفتند شرط دوم این است که سال آینده وقتی برای عمره بیایید بیش از 3 روز نباید در مکه بمانید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند باشد، درست است، این شرطتان را هم میپذیرم. سپس آنها گفتند شما حق ندارید که مسلحانه وارد مکه شوید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بسیار خوب، ما به طور مسلح وارد مکه نمیشویم. صلحنامه در حال انجام بود و در عین حال اصحاب در دلهای خود از خشم پیچ و تاب می‌خوردند، ما نمی‌توانستند هیچ کاری بکنند. به حضرت علی رضی الله عنه مسئولیت نوشتن این صلحنامه سپرده شده بود و شروع به نوشتن این پیمان نامه کرد و نوشت این پیمان نامه بین محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم اصحابش و بین فلان و فلان سردار اهالی مکه است. بر آن کفار عصبانی شدند که ما نمیتوانیم این کلمات را بپذیریم، زیرا ما محمد صلی الله علیه و آله و سلم را رسول خدا قبول نداریم. اگر قبول داشتیم جنگ نمی کردیم. ما با او به عنوان محمد بن عبدالله پیمان می بندیم، نه به عنوان محمد رسول الله. پس این کلمات در این پیمان نامه نباید نوشته شود. آنگاه خشم و جوشش اصحاب اوج رسید و آنها از خشم شروع به لرزیدن کردن و فکر کردن که الان خداوند متعال فرصت دیگر را فراهم نموده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این شرطشان را نمیپذیرند و ما فرصت پیدا میکنیم که با آنها بجنگیم و خشم خود را به آنها نشان دهیم. اما حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اینان درست میگویند و بایستی از پیمان نامه کلمه رسول الله را پاک کنید. و به حضرت علی فرمودند که این کلمه را پاک کن. آنگاه حضرت علی که نمونه عالی و از فرمانبرداری و اطاعت بود دلش هم لرزید و اشک از چشمانش سرازیر شد و گفت یا رسول الله من نمیتوانم این کلمه را پاک کنم. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بیا برگه پیمان نامه را به من بده و با گرفتن آن در جایی که رسول الله نوشته شده بود آن را به دست خود پاک کردند. درباره غزوه خیبر که در ماه محرم 7 هجری روی داده بود در صحیح مسلم روایت مفصلی نقل شده است. حضرت سلمى بن اکوا تعریف می‌کنند که زمانی که ما به خیبر رسیدیم
سردار شان مرهب در حال برافراشتن شمشیر خود بیرون آمد و گفت: اهل خیبر می داند که من مرهب مسلح و شجاع و در شمشیر زنی ماهرم و هنگامی که در جنگ شعله ور شود شجاعت من معلوم می شود. راوی می گوید که در مقابل او عموی من عامر در آمد و گفت: اهالی خیبر می دانند عامر مسلح و شجاع و کسی است که از خطرات هیچ هراسی ندارد. راوی می گوید هر دو به هم دیگر حمله کردند و شمشیر مرهب به سپر عامر خورد و در مقابل آن عامر خواست که از پایین به او ضربه بزند که شمشیر خود را به او اصابت کرد و رگ جانش را برید و در اثرش او شهید شد. سلمه می گوید که بعد از اون من بر آمدم و شنیدم که بعضی از اصحاب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتن می گفتند که اعمال عامر به هدر رفت چون او خود را کشته است. میگوید من گریان در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شدم و عرض کردم: یا رسول الله، آیا اعمال عامر به هدر رفت؟ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: چه کسی اینطور گفته است؟ گفتم: بعضی از اصحابتان. هر کسی که این حرف را زده است اشتباه گفته است، برای او پاداشی 2 برابر است. پس از آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مرا به سوی حضرت علی فرستادن، چشمانش درد می‌کرد. سپس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: من پرچم را به کسی بدهم که خدا و پیامبرش را دوست دارد و خدا و پیامبرش او را دوست دارند. و این میگوید که من نزد حضرت علی رفتم و با همراه او آمدم. چشمانش از بیماری ورم کرده بود. پس من با او نزد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدم. حضرت آب دهان خود را به چشمانش زدند و آنها خوب شدند و سپس حضرت پرچم را به حضرت علی سپردن. در میدان جنگ مرهب جلو آمد و گفت: اهالی خیبر می دانند که من مرهبم و وقتی جنگ شعله می کشد مسلح و شجاع و در جنگیدن ماهرم. در پاسخ حضرت علی گفت: من آنم که مادرم بر من حیدر نام نهاد که همچون شیر هیبتناک پیشه هایم من در مقابل سندره می دهم. این ضرب المثل عربی است که مفهومش این است که من تلافی می کنم. معنی لفظی سندره مکیال واسه یعنی پیمانه بزرگ است. سا برابر با 3 کیلو است. برابر با 3 کیلو و سندره از آن سنگین تر است. سپس راوی میگوید که پس از وی بر سر مرهب ضربه زد و او را از پا در آورد و بعد از آن به دست حضرت علی فتح و پیروزی به دست آمد. این روایت از صحیح مسلم است. حضرت مسلم موعود با ذکر این رخداد می فرمایند: در روز و غزوه خیبر فرصت پرچمداری نصیب حضرت علی شد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که امروز من فرصت پرچمداری به کسی می دهم که خدا را دوست دارد و خدا او را دوست دارد و شمشیر به کسی می سپارم که خداوند متعال او را برتری داده است. حضرت عمر می گوید که من در آن مجلس حضور داشتم و سر خود را بلند کردم که شاید حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مرا ببینند و آن را به من عطا کنند، اما حضرت مرا نگاه می‌کردند و ساکت می‌ماندند و من باز سر خود را بلند می‌کردم و ایشان پس از نگاه کردن سکوت می‌نمودند تا این حضرت علی آمد و چشمانش به شدت درد می‌کرد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: علی بیا جلو. و این نزد آن حضرت آمد. حضرت آب دهان خود را به چشمانش مالیدند و فرمودند: خداوند به چشمانت شما دهد، این شمشیر را بگیر که خداوند متعال به تو سپرده است. این رخداد را در جای دیگر این گونه تعریف می‌کنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تقریباً 5 ماه پس از حدیبیه تصمیم گرفتند که یهودیان ساکن خیبر که از مدینه به مسافت فقط چند اتراقگاه ساکن بودند و از آنجا به راحتی می‌توانستند علیه مدینه نقشه کشند بیرون رانده شوند.
پس حضرت به همراه 1600 صحابی در ماه اوت 628 به سوی خیبر حرکت کردند. خیبر شهری در قلعه بود و در هر 4 سوی اون قلعه ها روی صخره ها درست شده بود و فتح کردن این چنین شهر محکمی را با این تعداد کمی سربازان هرگز آسان نبود. پاسگاه های کوچک در اطراف اون بود، با درگیری کوچک فتح شد. اما وقتی که یهودیان خود را در قلعه مرکزی شهر قرار گرفتند، آنگاه تمام تلاش‌ها برای فتح آن به هدر می رفت. روزی خداوند متعال به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر داد که فتح این شهر به دست حضرت علی مقدر شده است. حضرت در هنگام صبح این موضوع را اعلام فرمودند: پرچم سیاه اسلام امروز به دست کسی می‌دهم که او را خدا و پیامبرش دوست دارند. خداوند متعال فتح این قلعه را به دست او مقدر نموده است. روز بعد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت علی را فرا خواندند و پرچم را به او سپردند و وی به همراه لشکر صحابه به قلعه حمله نمود. با وجود اینکه یهودیان خود را در قلعه قرار داده بودند، خداوند متعال آن روز به حضرت علی و اصحاب دیگر چنان قدرت عظیمی عطا کرد که آن قلعه قبل از غروب فتح شد. سپس حضرت مسلم عود در جای دیگر با ذکر همین رویداد این گونه می فرمایند: هنگامی که موضوع فتح خیبرش پیش آمد، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت علی را فرا خواندند و خواستند که پرچم اسلامی را به او بسپارند، اما چشمان حضرت علی درد داشتند. در اینجا ذکر چشم درد هم آمده است و به شدت چشم درد چشمان ورم کرده بودند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی حضرت علی را در آن حال دیدند و به او فرمودند بیا نزدیکم، وی اومد. حضرت آب دهان خود را به چشمانش مالیدند و همان دم چشمانش خوب شدند. سپس در جای دیگر حضرت مسلم عود با ذکر دست شفای حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند: می بینیم که چنین منظره های به چشم می خورد که در آن به لطف و فضل خداوند متعال به طور خارق العاده بیماران شفا می یابند و بدون اینکه وسایل طبی به کار برده شوند یا حتی در مواقعی شفا عطا می شود که در آن شرایط اسباب طبی هم مفید نمی باشند. از وقایع حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یک امثال از این قبیل شفا یافته در هنگام جنگ خیبر نیز یافت می شود. در اثنای جنگ خیبر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روزی فرمودند: فتح خیبر به دست فردی مقدر گردیده است که من به او پرچم اسلامی می سپارم. حضرت عمر می فرمایند هنگامی که آن زمان فرا رسید، من گردنم را بالا بردم و شاید حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مرا پرچم عطا کنند، اما حضرت وی را برای این که کار مأمور نکردند. در این اثنا حضرت علی آمد و چشمانش به شدت درد می کرد. حضرت آب دهان خود را بر چشمانش مالیدند و در اثر آن چشمانش بلا فاصله خوب شد و آنگاه حضرت پرچم را به دست او دادند و مسئولیت فتح خیبر را به او واگذاشتند. حضرت مسلم عود می فرمایند یک مثال حضرت علی بسیار ایمان آفرین است. در جنگ خیبر یک ژنرال بزرگ یهودی در آمد و حضرت علی با او جنگید و این جنگیدن بسیار طولانی شد، چون آن یهودی هم در فن جنگیدن بسیار مهارت داشت، لذا تا مدتی زیادی با حضرت علی مبارزه کرد. سرانجام حضرت علی او را به زمین زد و وقتی روی سینه‌اش قرار گرفت و اسم خود را جزم کرد و شمشیر سرش را از تن جدا کند، در این میان آن یهودی بر صورت حضرت علی توف کرد. حضرت علی او را بلند شد و او را رها کرد. آن یهودی به شدت حیران شد که او این چه کار کرده است که با وجود این که بر من به طور کامل مسلط شده بود باز مرا رها کرده است و چرا در هنگام داشتن فرصت قتل مرا نکشته است. پس او از حضرت علی پرسید چرا مرا رها کردید؟ حضرت علی فرمود من با شما به محض خاطر رضای خدا می جنگیدم، اما وقتی تو به صورتم توف کردی عصبانی شدم و آنگاه فکر کردم که الان اگر من تو را بکشم این کشتنم برای رضای ارزای نفس خود خواهد بود
و نه در جهت خدا. پس من تو را رها کردم تا خشمم فرو بنشیند و کشتن تو برای نفسم ماند. این چه قد کمال عظیم الشأنی است که در عین میدان جنگ و یک دشمن شدید را فقط به خاطر این رها کرد که کشتنش برای تسکین خشم خود نباشد، بلکه برای رضای خداوند متعال باشد. در روایت آمده است که در هنگام حج حضرت علی آیات ابتدای سوره توبه را اعلام نمود. شرح این روایت بدین قرار است که از ابو جعفر محمد بن علی روایت شده است که قبل از نزول آیات ابتدای سوره برات یعنی سوره توبه بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و آن حضرت ابو بکر را به عنوان امیر حج به مکه فرستاده بودند و به خدمت آن حضرت عرض شد که یا رسول الله، چنانچه شما این سوره را به طرف حضرت ابو بکر بفرستید تا وی این آیات را در آنجا بخوانند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند جز اهل بیتم هیچ کسی دیگر نمیتواند این وظیفه را انجام دهد و آنگاه حضرت علی را نزد خود فرا خواندند و به او فرمودند این آیات ابتدای سوره توبه است، اینها را ببر و در روز قربانی وقتی مردم در منا جمع شوند در بینشان اعلام بکن که هیچ کافری وارد بهش نمی شود و بعد از امسال هیچ مشرک اجازه حج گذراندن نخواهد داشت و همینطور هیچ کسی نمی تواند برهنه بیت الله را طواف کند و با هر کسی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیمان بستند آن پیمان وفا می شود. حضرت علی بر ناقه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به نام ازبا سوار شدن و راه افتادن و در میان راه به حضرت ابو بکر رسید. وقتی حضرت ابو بکر وی را در میان راه ملاقات کرد پرسید آیا شما به عنوان امیر گماشته شده اید یا شما زیر دست منید؟ حضرت علی گفت زیر دست شماییم. سپس هر دو حرکت کردند. حضرت ابو بکر در امور حج بر مردم نظارت نمود و آن سال اهل عرب در همان جاهای خود اتراق نمودند که در دوران جاهلیت اتراق می کردند. هنگامی که روز قربانی فرا رسید حضرت علی بلند شد و در میان مردم آن چیزی را اعلام کرد که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله دستورش داده بودند و گفت ای مردم، هیچ کافری در بهشت وارد نمی شود و پس از امسال هیچ مشرک نمی تواند حج بگذارد و همین طور هیچ کسی حق ندارد در حال برهنه بیت الله را طواف کند و با هر کسی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله پیمان بستند پیمانش وفا می شود و به مردم 4 ماه مهلت داده می شود تا هر مهلت به جای امن یا مناطق خود باز کردند. بعد از آن هیچ پیمانی برای مشرکین نخواهد بود و جز آن پیمانی که با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تا مدتی بسته شده باشد. یعنی مدت انقضای هنوز به اتمام نرسیده است و هیچ پیمان جدیدی بسته نخواهد شد. پس از آن سال نه هیچ مشرکی حج گذاشت و نه هیچ برهنه‌ای به حج آمد. پس از آن حضرت علی و حضرت ابو بکر در هر دو در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شدند. این روایت که میخوانم در ضمن ذکر خیر یک صحابی بیان شده است، اما در ارتباط با حضرت علی هم آن را بازگو میکنم. این رخداد متعلق به فتح مکه است که در ماه رمضان 8 هجری مصادف با ماه ژانویه 630 است. حضرت علی رضی الله عنه روایت شده است که وی فرمودند که رسول الله صلی الله علیه و سلم به من و زبیر و مقداد را فرستادن و ایشان فرمودند که شما بروید و رخداد روزه خاخ قبل از فتح مکه اتفاق افتاد. فرمودند که وقتی شما به مقام روزه خاک برسید و همونجا زنی شتر سوار را در میابید و پیش او یک نامه است
و شما آن نامه ازش بگیرید. ما راه افتادیم و اسبهای ما به سرعت دویدن و به روضه خاک رسیدیم و دیدیم که همانجا یک زن شتر سوار است و ما بهش گفتیم که نامه بدهید و او گفت که من نامه ندارم و ما گفتیم که تو نامه داری وگرنه ما لباس تو در میاریم و بازجو میکنیم و بررسی میکنیم. و آن موقع نامه از گره موها در آوردن و ما آن نامه به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله آوردیم. ما نگاه کردیم که در آن نوشته بود که از حاطب بن ابی بلته به مشرکان مکه. آن نامه از تصمیم دیگر رسول الله صلی الله علیه و آله خبر میداد. رسول حاطب بن ابی بلته را فرا خواندند و ازش پرسیدند که این چیست؟ او گفت که یا رسول الله درباره من عجله نکنید، من فردی بودم که در میان قریش شامل بودم و از بین آنان به شمار می رفتم و مهاجرین دیگر که همراه شما بودند آنان بستگان خود در مکه داشتند و به سبب آن و بستگی آنان از خانه ایشان و اموال محافظت می کردند. من گمان کردم که به اهل مکه منت بگذارم چون هیچ کس از اهل من اونجا نبود و شاید به سبب آن منت به من چیزی نگویند و من این کار به سبب کفر و ارتداد انجام ندادم و نه این کار ورزیدم و نه مرتد شدم و نه اسلام را رها کردم و نه من منافق هستم. کفر بعد از قبول اسلام امر کریه است. من به شما اطمینان میدهم. رسول الله صلی الله علیه وسلم این حرف را گوش کردن و فرمودند شما راست گفتید، یعنی حرف های وی را قبول کرده. این رخداد را بیان کرده حضرت مسلم موعود بیان فرمودند تنها یک صحابی که ایمان او قوی نبود به اهل مکه نامه نوشت که رسول الله صلی الله علیه و سلم همراه لشکر 10,000 را افتاده اند. من نمیدانم که ایشان کجا می روند، اما گمان این است که به سوی مکه راه افتاده اند. من بستگان خود در مکه دارم و امیدوارم که در این زمان سخت شما از آنان محافظت می کنید و از هر نوع ضرر آنان را مسون می دارید. این نامه اکنون به مکه نرسیده بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم موقعی صبح حضرت علی را احضار فرمودند و فرمودند که به فلان جای بروید و خداوند به من خبر داده است که همانجا زنی شتر سوار در میابید و پیش او یک نامه است که به اهل مکه میدهد. شما آن نامه از آن زن بگیرید و همان لحظه پیش من برگردید. وقتی ایشان میخواستند روانه بشوند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که مواظب باشید، اون زن است، نباید سختی کنید و اصرار هم نکنید و پافشاری کنید که و نامه پیش اوست. باز هم اگر حرفای شما را قبول نکند آن موقع میتوانید سختی کنید و اگر نوبت به قتل رسد میتوانید قتلم بکنید، اما نباید نامه بره. بنابراین حضرت علی اونجا رسیدن، زن اونجا حضور داشت و شروع به گریه کرد و سوگند خورد که آیا من غدار هستم یا فریب کار هستم؟ شما می توانید بازجو کنید، بررسی کنید. بنابراین نشان بازجو و بررسی کردن و اسبابش را دیدن، اما نامه پیدا نکردن. صحابه صحبت کردن که معلوم می شود که نامه پیش وی نیست. حضرت علی عصبانی شدن و گفتن که شما ساکت بمانید و به شور و ذوق فرمودن که سوگند به خدا رسول خدا دروغ نمیگوید. بنابراین ایشان به زن گفتن که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که نامه پیش شماست و به خدا دروغ نمیگویم. سپس ایشان شمشیر به دست گرفتن و گفتن که نامه بدهید یا به صورت دیگر تو را لخت خواهم کرد و بررسی خواهم کرد. آن کار را هم انجام میدهم، چون رسول الله صلی الله علیه و سلم راست فرمودند و تو دروغ میگویی. چنان که او ترسید و هشدار لخت شدن را شنید و همان لحظه گره مو را باز کرد و نامه بیرون آورد و بیشان داد. سپس در جای دیگر حضرت مسلم او در شرح این رخداد را این گونه بیان فرمودند که در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یک صحابی به خویشاوندان خود که در مکه بودند میخواست آنان را به طور پنهانی از حمله مسلمانان به مکه خبر برساند تا به سبب آن دلجویی و خویشاوندانش رفتار نرمی کنند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سبب الهام از این عمل با خبر شدن ایشان به حضرت علی و چندین اصحاب را فرستادند که در فلان جا یک زن است، بروید و ازش نامه بگیرید. آنان آنجا رسیدن و از زن نامه خواستند، اما وی انکار ورزید
برخی اصحاب گفتند که شاید رسول الله صلی الله علیه و سلم اشتباه کردند، اما حضرت علی گفتند نه خیر، به هیچ وجه حرفایشان نمیتواند اشتباه باشند. تا وقتی که نام نمیگیرم تا اون زمان از اینجا تکون نمیخورم. ایشان بر اون زن عصبانی شدند و او از او نام بیرون آورد و به آنان نام داد. موقع فتح مکه وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مسجد الحرام تشریف بردند و حضرت علی در خدمت ایشان حاضر شدند و به دستشان کلید کعبه بود، ایشان عرض نمودند که یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فریضه سقایه یعنی موقع حج توزیع آب و حجابه یعنی باز و بسته درهای کعبه به ما بسپارید. ایشان گفتند که عثمان به طلحه کجاست؟ ایشان را فرا خواندند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که ای عثمان، امروز روز این کلید است، امروز روز کار خیر و وفاست. و رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت علی فرمودند که من به شما آنچنان چیزی نمیدهم که شما به اذیت مبتلا بشوید، بلکه آن چیزی میدهم که باعث خیر و برکت می باشد و شما را آن چیزی نمیدهم که شما خواستار آن هستید. اگر طلب میکنید در آن صورت نمیدهم. حضرت ام هانی بنت ابی طالب میگویند که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم به مقام بالای مکه توقف فرمودند و 2-3 نفر از بنی مخزوم بستگان شوهر من پیش من آمدند، حضرت ام هانی میگویند که برادرم علی پیش من آمد و گفت که سوگند به خدا من هر دو را میکشم. حضرت ام هانی میگوید که من در خانه خود را برایشان بستم و پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتم و ایشان را دیدم که با ظرفی داشتن غسل میکردن و در آن ظرف لکه های آرد خمیر بود و دخترشان حضرت فاطمه با پارچه روی ایشان حجاب کرده بود. بعد از غسلشان لباس خود را عوض کردند، سپس موقع چاشت 8 رکعت نماز خواندند، سپس به سوی من توجه کردند، به من دیدند و فرمودند که ای ام هانی خوش آمدید، برای چه کار آمدید؟ ایشان رخ داد در مورد 2 نفر یعنی حضرت علی بیان کردند و اینکه حضرت علی میخواهند هر دو را بکشند و من هر دو را در خانه خود پنهان کردم، پناه دادم. ایشان فرمودند که هر کسی را شما امان دادی من امان دادم، پس ایشان هر دو را نکشند. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که حضرت علی به آنان نمی کشند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمان قتل حویرث بن نقید اجرا فرمودند، چون وی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در مکه اذیت می کرده، ضرر می رساند و برای آزار رساندنشان سخن بیهوده می گفت و حج می کرده. وقتی عمه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت عباس، حضرت فاطمه و حضرت ام مکتوم را به خاطر فرستادن به سوی مدینه بر شتر سوار کرد، حویرث آن شتر را پایین انداخته بود. حضرت علی به موقع فتح مکه حویرث بن نقید را به قتل رساندن و وقتی او پا به فرار نهاده بود. غزوه حنین که در ماه شوال 8 هجری رخ داد، طبق یک روایت هنگام غزوه حنین پرچم مهاجرین در دست علی بود. در جریان غزوه حنین وقتی تنور جنگ شعله‌ور شد و به سبب حمله شدید کفار دورشان صلی الله علیه و آله و سلم چند نفر از اصحاب باقی ماندند، حضرت علی نیز شامل این چند اصحاب بودند. در غزوه حنین جلوی صفوف کفار 1 نفر سوار بر شتر سرخ بود و در دستش علم سیاه بود. این لوا با یک نیزه بلند بسته بود. مردم بنو هوازن دنبال اون شخصی بودند. اگر کسی در دسترس وی می اومد او بلا فاصله از نیزه وی می کشت و اگر کسی از دسترس نیزه وی محفوظ می ماند او نیزه خود را برداشته برای کسانی که دنبال او بودند اشاره می کرد و آنها بر او می تاست و آنها دنبال سوار شتر سرخ می ماند. آن شخص با این روش حمله میکرد. اتفاقا حضرت علی و 1 نفر از انصار به سوی او متوجه شدند و به قصد کشتنش گام برگاشتند. حضرت علی از سوی پشت وی اومدن و بر مفصل شترش ضربه زدن، بنابراین شترش پایین افتاد. همان زمان آن شخص
انصاری برو فرید و چنان ضربه شدیدی زد که پایش از نصف ساکش بریده شد و آن وقت مسلمانان بر مشرکان به شدت حمله کردند. در مورد سریه حضرت علی به سوی بنو تی نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علی را به همراه 150 نفر برای انداختن بوت فولس بنو تی اعزام کردند. منطقه بنو تی به سوی شمال شرق مدینه واقع بود. برای این سریه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به حضرت علی یک پرچم سیاه و یک پرچم سفید عطا کردند. حضرت علی هنگام صبح بر آل حاتم تاختند و به بوت فولس آنها را منهدم ساختند. حضرت علی از بنو تی با اموال غنیمت و اسیران را با اسیران به مدینه برگشتند. غزوه تبوک در ماه رجب 9 هجری رخ داد. راجع به این روایت است که مصعب بن سعد از پدر خود روایت می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به سوی تبوک راه افتادند و حضرت علی را در مدینه جانشین خود تعیین نمودند. حضرت علی گفت که آیا مرا برای زنها و بچه ها باقی میگذارید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که آیا شما خوشحال نیستید که مقام و مرتبه تو برای من همان است که هارون برای موسی داشت، اما بعد از من هیچ نبی مبعوث نخواهد شد. حضرت مسلم موعود در جریان تعریف این رخداد بیان فرمودند که باری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله برای یک جنگ رفتند و حضرت علی را در غیبت خود جانشین خود تعیین نمودند چون فقط منافق ها عقب مانده بودند. بدین دلیل حضرت علی ترسیده در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله حاضر شدند و گفتند که مرا همراه خود ببرید. ایشان صلی الله علیه و آله تسلی دادند و فرمودند الا ترضی ان تکون منی بمنزله هارون و موسی، یعنی مقام و مرتبه تو برای من همان است که هارون برای موسی داشت. روزی تو هم مثل هارون خلیفه خواهی شد، اما با وجود این تو جایگاه نبی نخواهی داشت. راجع به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بابت فرستادن حضرت علی به سوی یمن نقل شده است که در سال 10 هجری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله حضرت علی را به طرف یمن فرستادن. قبل از این ایشان حضرت خالد بن ولید را به طرف اهالی یمن فرستاده بودند که به آنها دعوت اسلام بدهند، اما اهالی یمن دعوت اسلام را نپذیرفته بودند. سپس ایشان صلی الله علیه و سلم حضرت علی را فرستادند. حضرت علی برای اهل یمن نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله را خواندند و کل شهر همدان در ظرف یک روز به اسلام گروید. حضرت علی بابت گرویدن آنها به اسلام برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نامه نوشتند. آنگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 3 بار این جمله را تکرار کردند که درود بر همدان باد. همدان شهری است که در جنوب شرق مدینه در یمن قرار داشت و از مدینه تقریباً بر مسافت 1150 کیلومتر است. بعد از این اهل یمن نیز به اسلام گرویدند و حضرت علی نامه متعلق به آنها به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نوشتند. آن وقت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله سجده شکر به جا آوردند. حضرت علی تعریف میکنند که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله برا به سمت یمن قاضی به طرف یمن فرستادن، من گفتم یا رسول الله داری مرا میفرستید و من نوجوان هستم و در مورد قضا چیزی نمیدانم. آنگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله خداوند متعال حتما دلت را هدایت خواهد داد و زبان تو را ثبات خواهد بخشید. پس وقتی پیش تو 2 دعوا کنندگان بنشینند نباید فیصله بدهید تا وقتی که نفر دوم را بشنوید، چون از نفر اول شنیدید. از این فعل نزدیکتر است که امری که قرار است بابت آن فیصله بدهید برای تو واضح می شود. حضرت علی بیان می کنند که بعد از این برای من در تصمیم گیری هیچ شک و تردیدی پیدا نشد. حضرت عمر بن اسلمه
که از شاملین صلح حدیبیه بودند بیان میکنند که من همراه حضرت علی به طرف یمن رفتم. در میان سفر او به من با خشونت و سختی برخورد کردم. حتی من در دلم راجع به وی چیزی حس میکردم. وقتی از یمن برگشتم من علیه او در مسجد شکایت کردم و این امر پیش حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رسید. روزی وارد مسجد شدم. ایشان صلی الله علیه وسلم در کنار چند اصحاب تشریف داشته بودند. وقتی نگاهشان بر من افتاد با دقت به من نگاه کردند. او به من گفت که ایشان صلی الله علیه وسلم با دقت به من نگاه کردند. وقتی نشستم ایشان فرمودند ای عمرو سوگند به خدا تو مرا اذیت کرده. گفتم که العیاذ بالله که از این بابت که به شما آسیبی برسانم. ایشان صلی الله علیه وسلم فرمودند چرا که نه، کسی که علی را اذیت کرد او مرا اذیت کرد. این روایت از مسند احمد بن حنبل است. حضرت ابو سعید خدری روایت میکنند روایت قبلی که بیان کردم از مسند بن حنبل است. روایت بعدی بدین قرار است که حضرت ابو سعید خدری تعریف میکنند باری مظلوم راجع به حضرت علی رضی الله عنه شکایت کردند. آنگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم برای سخنرانی به ما استادن. من از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم شنیدم داشتن میفرمودند ای مردم از علی شکایت نکنید. سوگند به خدا او از ذات خدا بسیار میترسد و یا در مورد راه خدا بسیار میترسد بابت این امر که از او شکایت شود. این مضمون انشاءالله در آینده نیز ادامه خواهد داشت. امروز نیز میخوام برای دعا متوجه بسازم. در جمعه گذشته بابت الجزایر ذکر نکرده بودم. اونجا نیز احمدی ها در شرایط سختی قرار گرفتند و بعضی ها را اسیر کرده اند. برایشان دعا کنید که خداوند اوضاع اونجا را برایشان آسودگی ببخشد و به زودی تدارکات رستگاری اسیران را فراهم بسازد. وضعیت اونجا سخت است و به دولت از عقل و دانش بهره‌ور بسازد که با عدالت حقوق احمدی ها را رعایت بکنند. همینطور اوضاع پاکستان نیز سختند. چنانکه که گفته بودم که بعضی از مسئولین از لحاظ شخصی جوری رفتار میکنند که برایشان باید دعا کنید. اگر خداوند متعال این روحانی ها را از این اخوندها را و افسران را نمیخواهد عقل و فهم بدهد یا آنها نخواهند فهمید یا تقدیرشان بدین قرار است که همین طور رفتار بکنند و مورد خشم الهی قرار بگیرند، پس خداوند زود آنها را مؤاخذه بنماید و برای احمدی ها را راحت و آسایش فراهم بسازد. بعد از نماز جمعه نماز میت غیب نیز اقامه خواهم کرد. متعلق به رشید احمد پسر محمد عبدالله ازروی است. وی پدر آقای طاهر ندیم مربی بخش عربی است. 28 اکتبر 76 سالگی فوت کرده. انا لله و انا الیه راجعون. احمدیت توسط پدر بزرگش حضرت عبدالغفور در خانوادهش آمده بود. وی در سال 1891-92 میلادی همراه پسر خاله حضرت مولوی الله دیدسه رضی الله عنه به قادیان رفته به دست حضرت مسیح موعود علیه السلام بعید کرده بود. حضرت مولوی الله دیدتا عالم باسواد بود و حضرت مسیح موعود علیه السلام قبل از ادعایشان نیز ملاقات می داشت. وی در رویا دید که پرچم اسلام به دست حضرت مسیح موعود علیه السلام است و پس حضرت مولوی الله دیدتا همراه پسر خاله خود حضرت مولوی عبدالغفور مرحوم پدر بزرگ آقای رشید احمد عازم قادیان شد و هر دو به دست حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کردند. بعداً به خاطر تبلیغ حضرت مولوی الله دیدتا در علیپور و در موضع حسنپور ملتان بسیاری از مردم به احمدیت گرویدند. تا مدت طولانی مرحوم در جماعت محلی خود که در منطقه بهاولپور بود به عنوان دبیر محلی توفیق خدمت یافت. مرحوم مرد نیک، صالح، شریف و نفس، مهمان نواز و همدرد بود و او با خویشاوندان و اهل منطقه و مستمندان ارتباط می داشت. مخفیانه به کمک تنگ دستان می کردند. در بازماندگان وی همسرش خانم صدیقه بیگم، او نوه صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام آقای قادر بخش است و وصل خدا مرحوم عضو نظام وصیت بود. در بازماندگان علاوه بر همسر 3 دختر و 2 پسر به سوگوار گذاشت و تون گفتم که یک پسرش
وقف زندگی است و اینجا مربی جماعت است و در بخش عربی خدمت به جا می آورد. خداوند به مرحوم با رحم و مغفرت برخود بنماید و درجاتش را رفیع بسازد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.